از کتاب‌های روایت فتح هستش. فروشش چطوره؟ ما الان تو این 26 سال کتاب‌های زیادی داریم که بالای 20 چاپه و فروش‌های ما تک فروشی هم هستش. مخاطب الحمدلله خوبن. ما همچنان امیدواریم به این حوزه و فکر می‌کنیم که برکت شهدا همچنان جاریه. اینها عمدتاً ترجمه است. ولی اینا خب بعدش رمانای معروف دنیاست. خوبه. میخرن رمان و اینا رو؟ مجموع چون ما خودمون آنچه که لازمه ویرایش میکنیم و آموزش پرورش تایید میکنیم بیشتر از ناشر کتاب‌ها رو ما استقبال قرار میدن. همش رمان یه عمر لازم آدم اینا رو بخونه. یه شب شکسپیر. شما کار جدید چی دارید؟ برای اینجا بدون مرزه، ولی در اون راستای کارنامه عملیاتی همون کارهایی که شما خیلی توصیه فرمودید اونا رو داریم ادامه میدیم. کارنامه عملیاتی نشمیرسه. من تمام تجربیات کارهای جنگی به کار گرفتم تا یک کاری در رابطه با حاج قاسم و شهدای مدافع حرم باشه که الحمدلله این کار واقعا این یعنی شهدای نیروهای مقاومت رو بتونم خوب تنظیم بکنم. یعنی کار خیلی شسته رفته در رابطه با کار نیرو قدس و اقداماتی که اینا در کارهای انجام میدن. خدا انشالله